السلام علیکم خوارای گل. امید که تمام شما خوب باشین، جور باشین، آباد باشین. دیگه روزها روزای عید است دیگه، هر طرف مردم عید کدام و رای نمیتر که میگردن که اینجا ماختونیم بچه صبح بود لالیم گنا فون کرد که ما در جای ناشتا که است خانه است بایی بس خوب بود که خوار ما خانه ما بود خلاصه سیمه خواریم خانه ما بود بس ده هلپ زور بال کدام گنبال شد دیگه که اردی مو تیاری بگیری بس نقد فیملی خمدنی بود دیگه براریم اردو براریم بس درو امینش دیگه تیاری امزنار که درایی بودی بس این میتر دیگه اولاتا خودشم خبر استن که زیاد در اندر تر خوش تره بس ما میتر دیگه کم تمین گردن درو اردی مو تست شده دیگه تیاری که درایی بودی بس اینجا بسراغ گشتم بسراغ زیاد لالیم که نخوشی ما داود نگفت بسیار انت مزدار کریسپی خوب پخته کده بس خلاصه تعریف زیاد کرد زیاد خوشحال شدم آدم با من چیزا را پخته مونه که یک مهمان آدم که خانه آدم بایه هر چیزا که پخته کنه از ذوق دلم زنا باشد از پسندم زنا باشد دیگه بس خلاصه زیاد خوشحال شدم بس اینجا دیگه آب چایم جوش کرده بود درو چای مای را گفتم زود جور کنی که تا لالیم گنا مایه باید تمام چیز ریڈی باشه بس در ناشته صبح که است کم سوجی جور کرده بودم بله لاله گنا بس دیگه می تخم است دیگه در هر خانه بوری می تخم هی است اولاد زیادتر تخم در شوق مخرب بس سوجی را زیاد تعریف میکرد که زیاد خوبش پخته کده بس خلاصه کردیتی تمام کارای مر ملاو شد از طرف برای ما دیگه اینجا فلم زود جلدی ولی دیگه تقریبا از هفته‌نیم بجه که ما تیار کدوش را کدم تا 9:30 بجه بس اونا لاله نبیله 10 بجه آمد دیگه 10 بجه شد 10 بجه اونا آمد مام که است اینجا درو تیاری نان مانه کدرایم دیگه چای مای خون جور شد دیگه متکیمین گردن دیگه بس پسند کدوم گفتم چیز مخرین نه تخم ټماټر یا تخم ساده بس یک حصه شکسته گفته تخم ټماټر یک حصه شکسته ساده تخم بس زمین تر درو دیگه بلدی از نام تیاری تخم کدرایی بودم دیگه که د چای سوپ بخوری دیگه شو خوارایم خودن چون توخ کده بورین دیگه ویلوگ را بس کدشون تا آخر میلاو شی بعضا میلانی تقریبا این تخم را
یعنی دیگه وارا اینی ترال است آتشخانه دیگه التیت پرک شد. اینا را ما شروع کنم دیگه تمام جای میتر خوب تیت پرگه دیگه خوب سعی صفایی مفایده کردم. ایشم خود بلاگر است دیگه اینی هم خانه دیگه تیت پرک مام ده صفایی مفایی ازی برسم دیگه جنبم کنم دیگه بعضی نام شکت شما اینجا دیگه چش تایم است که است بیداریم گنا رفت دیگه خانه ما تا خانه من صفایی کردم جمع کردم دیگه بیگم ندانستم بازی تا خواهم گرفته بود کارچه میگست روزایی دادم خواهم که میگه بس برای چش دیگه گفتم چیز دیگه میگم حوصله‌ام نموشد قرار بل بزنه گفتم که نه اولاد هم بخورم ترم زیاد خوش ترم میگیرم ما دیگه تایم پختم نونم همیشه یه جنم هیچ تایم ننم بلکه چرا که نه فایده نداره بس ذهنی گو تایم میدار روزایی خیرم خوب دل از نه خوش مشنه یک چیزی که آدم یک چیز بخوره که فایده داشته باشه. دیگه بازم تر که گفته بودم چش دیگ نکرده بودم دیگه میگی هم پخته کرده بودی ولاتر میگی دادم خوردم حتی که ما دخلاف میگی هستم بازم دفعه بار میگی پخته شده خانیم دیگه بازینی هم که است تیمان شام تایم شست باز کم گوشت قربانی ماده بود خانه بازمور که است بلده شاو گفتم پخته کنم که است من فریجم که بمونه خراب مشنه دیگه باز امی دیگی شاو است دیگه که درو کدره است. باز اگر از ویلوگ ما خوش اومده خوارای گلیم دیگه لایکین سابسکرایب کین اند کامنت های خوب بدین که ما هم بفهمم خوارای از ویلوگای ما خوش اومده. اور بازم
کسایی که کامنت هونه یک عالم شکریه شما رو دامونم که شما از ولوگ ازمه خوش اومد دیگه. بس تا ولوگ دیگه شما رو خدای پاک میسپارم دیگه. خدا حافظ.